تو عزت نفسشو نابود کردی داداش. عقد کردی این صحبت از عروسیتونه، بعد تو؟ داداش اصغر، نمیدونم الان تمنا چی فکری تو سرشه، ولی اگه منم به جاش بودم هیچ وقت برای توضیح نمیدادم. سوال پرسیدنم راه داره، روش داره. معلوم نیست رفتی چی بهش گفتی که همچین واکنشی نشون داده. در صورتی که دختر خیلی روشن فکریه، به شخصیتش توهین کردی. خب هر کسی هم باشه ناراحت میشه. من که بهش حق میدم داداش. اون خیلی دختر با حیاییه. آخه تو چطور تونستی این کارو بکنی؟ خب الان چی کار کنم؟ یعنی چطوری ازش بپرسم؟ اصلا برای چی باید بپرسی؟ آره، برو ازش عذرخواهی کن و بهش بگو که دیگه نمیخوای چیزی در مورد گذشتش بدونی، حتی در مورد آینده هم. هیچ وقت قرار نیست چنین سوالی ازش بپرسی. اون باید مطمئن بشه از تو. آره. داداش اثر، دختری مثل تمنا هیچ وقت نمیتونه کسی رو فریب بده. اینو خودت بهتر از من میدونی، نه؟ باشه. تو که اخلاق زنده داشت تلالو خوب میشناسی. اگه میخواست نامزدی رو بهت بگه خب همون اولش بهت میگفت. چرا الان داره میگه؟ قضیه چیز دیگه یه داداش. دختری مثل تمنا هیچ وقت نمیتونه کسی رو فریب بده. اینو خودت بهتر از من میدونی، نه؟ با گوشای خودت شنیدی که آبجو تلان همشو از قصد گفته؟ وقتی میدونستید آبجو تلان خواسته لجتو در بیاره، برای چی گذاشتی اون حرفا رو بزنه؟ من هیچ شکایتی از آبجو تلان ندارم. چرا؟ چون من عاشق اصغر شدم، نه آبجو تلان. به اصغر اعتماد داشتم. بعد ببین اون مام چی کار کرد. خیلی راحت یه برگه گذاشت جلوم و ردم کرد. جواب محبتم و اینطوری داد. باشه بابا، حالا اشتباه کرده دیگه، ببخشش. این اشتباه کوچیکی نبوده که بخوام راحتم ببخشمش اگه یه ذره مثل من بهم اعتماد داشت. آدم هرچی میشنوه همونطوری واکنش نشون میده. آبجو تلان خیلی قضیه رو بزرگ کرده. من اصغر رو دوست داشتم، نه آبجو تلانو. هیچ وقت اصغر رو نمیبخشم. هیچ وقت. برای چی اومدی اینجا؟ برای معذرت خواهی اومدم. وقت عذرخواهیت گذشته. ولی وقت توبه نگذشته. میخوای از چی توبه کنی؟ این که به خاطر من دلت انقدر شکسته دیگه هیچ وقت تکرار نمیشه. نه. تمنا هر کی جای من بود حرفای زنده داشت ترلان رو باور نمیکرد. تکرار نمیشه. منو ببخش دیگه. فردا هر کی ممکنه یه چیزی بگه. نه، نمیتونم این تو اینا رو باور کنم. من قسم میخورم تمنا. دروغوها قسم نمیخورم. چرا اینطوری با هم حرف میزنی؟ من از خودم متنفرم، خیلی هم متنفرم. من باید هیچ حرفی ندارم. منو ببخش عزیزم. دیگه تکرار نمیشه، قول میدم عزیزم.